توی این ویدیو قراره با هم دیگه آموزش این مدل کیف رو ببینیم، کیف قلبی شکلمون که یه مدت خیلی توی پیج معروف شده بود، توی پیج ژامور و به مدل باربی هم معروف شده بود و الان اینجام که آموزشش رو بهتون بدم. مرسی بابت حمایت قشنگتون که کلی بهم انرژی میده. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. بچه وزن کلی این کیف 350 گرمه، یعنی اگه شما میخواین تک رنگ ببافین، چه میدونم سفیدی، مشکی، صورتی، بنفشی، هر کدوم که دوست داشتین، مثلا 350 گرم بردارین کیفتون رو میتونین به صورت تک رنگ ببافین. ولی حالا واسه اونایی که میخوان مثل من دو رنگ ببافن، حالا این دو رنگتون هم میتونه هر رنگایی که دلتون میخواد باشه. واسه من رنگ سرخابی غالبه. اگه همین شکلی که روی مدل کیف ببینین که 300 گرم سرخابی برداشتم، مروارید پلاستیکی سایز 10 هم هست و اون قلب وسطیه که حالت کمتری میبره، متریال کمتری میبره. رنگ من یاسی، مروارید پلاستیک سایز 10 هم هست که تقریبا 50 گرمه و حدوداً میشه 146 عدد مروارید یاسی سایز 10 و همچنین نخ ماهیگیری شماره 7. برای شروع من میخوام از این ردیف شروع کنم، یعنی نخم رو برمیدارم و این ردیف که میبینین کامل صورتیه، یعنی الان یه ردیف 9 تایی که همه مهراش صورتی هن. فعلا ردیف اول رو با هم دیگه میبافیم و بعد ادامه میدیم. برای شروع یه مقدار نخ برمیداریم و داخل نخمون 4 تا دونه مهره صورتی میندازیم. 1 2 3 و 4 و با سر دیگه نخم میبافم. همسر میکنم و میکشم. به این شکل اولین خونه تشکیل شد. خونه دوم رو هم چجوری باید ببافیم؟ برای خونه دوم باید 3 تا دونه مهره بردارین و یکیش رو داخل سر دیگه نختون و یکیش رو داخل سر دیگه نخ و سومی رو به صورت مشترک میبافیم. همسر و میکشیم. به این شکل خونه دوم هم تشکیل شد. دیگه از این خونه تا خونه 8 همین رواله، یعنی 3 تا دونه مهره برمیداریم. یکیشو داخل یه سر نختون، اون یکی رو داخل سر دیگه نختون میندازین. سومی رو میندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ به صورت مخالف میبافیم. به این شکل خونه سوم هم تشکیل شد. خونه چهارم هم همینجور، یه دونه داخل یه سر نخ، یه دونه داخل سر نخ دیگه و با سومی میبافیم. همینجور بعد ببافیم. خونه نهم رو بیاییم با هم دیگه ببافیم. خیلی خب، من 8 ردیفم رو بافتم. الان میخوام خونه آخر از این ردیف یا همون خونه نهم رو ببافم. برای این کار 3 تا دونه مهرتون رو برمیداریم و این بار 3 تا رو داخل یه سر نختون میندازین، فرقی نداره کدوم. 1 2 و 3. سومی رو نگه میداریم و با سر دیگه نخم میبافم. الان دوباره نخم برگشته بالا برای شروع ردیف جدید. خیلی خوب، همینجور که رو تصویر میبینین ردیف دوم تا 3 تا خونش صورتیه، یعنی بنفشی هنوز وارد کار نشده. برای همین الان برای شروع ردیف دوم باید 3 تا دونه مهره بندازیم داخل این نخم که به سمت بیرون کار هست. 3 تا دونه مهره میندازم. 1 2 و 3 و میبافم. به این شکل. این اولین خونه.
دومی خونه رم اون روالی که همیشه داریم، یعنی نخ پایین داخل مهره کناریش و 2 تا دونه مهره داخل نخ بالا میندازم و میبافم. نخ پایین داخل مهره کناری به این صورت و 2 تا دونه داخل نخ بالا میندازم مهره. 1 2 و با سر دیگه نخ میبافم. اینم از دومی خونه. سومی خونه به همین روال نخ پایین از مهره کناریش رد میشه به این شکل و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره انداخته میشه و بافت میشه. به این صورت سومی خونه هم تشکیل شد. خیلی خب، اون 3 تا خونه ایمون که بهتون گفتم فقط صورتیه رو بافتیم. الان رسیدیم به اون خونه های ترکیبی. الان نخ پایینتون رو از مهره کناریتون رد کنین و حالا همینجوری که روی تصویر میبینین این 2 تا مهره رو که داریم به ترتیب باید یه دونه بنفش و یه دونه صورتی داخل نخ بالاتون بندازین، همون شکلی که رو تصویر میبینین و ببافین. به این شکل میبینین خونه 4م تشکیل شد. الان دقیقا همونیه که دارین روی تصویر میبینین. خونه 5م رو هم به همین منوال، یعنی نخ پایینتون رو از مهره کناریش رد میکنین. الان دوباره دقیقا این خونه هم مثل خونه قبلی است. این 2 تا مهرش رو داریم، 2 تا دونه مهره دیگه بعد اضافه کنیم. به چه ترتیب؟ به ترتیب این که یه دونه بنفش و یه دونه صورتی داخله. به ترتیب یه دونه بنفش و یه دونه صورتی داخل نختون میندازین، نخ بالاتون، و با نخ پایین میبافین به این شکل. اینم از خونه 5م. خونه 6م هم همین ترتیب رو داره، همینجوری که روی تصویر میبینین. یعنی باید به ترتیب یه دونه بنفش و یه دونه صورتی داخل نخ بالام بندازم و با نخ پایین ببافم. اینم از خونه 6م. خونه 7م رو هم همون شکلی که میبینید دوباره همین شکلی باید ببافم. یه دونه مهره بنفش و یه دونه مهره صورتی برمیدارم و به ترتیب اول بنفش و بعد صورتی رو داخل نخ بالا میندازم و با نخ پایین میبافم. اینم از خونه 7م. خونه 8م چه شکله؟ خونه 8م و 9م که 2 تا خونه آخر رو هم هستن میبینیم که هر 4 تا مهره خونه هامون صورتی هن. پس دیگه نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم و داخل نخ بالامون 2 تا دونه مهره صورتی میندازیم و میبافیم. خونه آخر رو هم به همین منوال نخ پایین از مهره کناریش رد میشه و این بار چون خونه آخر از ردیفمون هست به جای نخ بالا داخل نخ پایین 2 تا دونه مهره صورتی میندازم این شکل و میبافم. من نخم کوتاه شده اینجا، میرم رد میکنم و میام که با هم دیگه ادامه کار رو بریم. خیلی خب، من نخم رو رد کردم. الان دوباره یه مقدار نخ جدید برمیدارین و ببینین توی بافتای طرحدار خیلی مهمه که دارین از کدوم سمت شروع میکنین ردیفای جدیدتون، چون ممکنه یهو مثلا من یه چیزی بهتون بگم شما مثلا از اون طرف شروع کرده باشین و خراب بشه. الان ببینید نختون رو از اون قسمتی که 2 تا دونه خونه صورتی هست، ببین این ولی 1 2 3 تا دونه خونه هست، اینجا 1 2، از این ور که 2 تا دونه خونه صورتی هست نختون رو اضافه کنین. خونه اول صورتی ساده است همینجوری که میبینین
پس 3 تا دونه مهره صورتی برمیداریم و داخل این نخمون که به سمت بیرون کار هست میندازیم. 1 2 و 3. سومی رو نگه میدارم، سر دیگه نخم رو به صورت مخالف وارد میکنم، همسر میکنم و میبافم. خونه اول تشکیل شد. حالا میریم سراغ خونه دوم. برای بافت خونه دوم نخ پایینتون رو از مهره کناریش رد میکنین و داخل نخ بالا، حالا ببینیم باید چیکار کنیم. همینجور که روی تصویر میبینیم برای بافت خونه دوم داخل نخ بالاتون باید 1 دونه صورتی، این دوتا رو که داریم، خب این دوتا که هست، پس خونه دوم رو باید 1 دونه صورتی بندازیم به ترتیب و به 1 دونه بنفش و با سر دیگه نخ ببافیم. این شکلی میبینین خونه دوم هم تشکیل شد. برای بافت خونه سوم دوباره نخ پایینتون رو از مهره کناریش رد میکنین و داخل نخ بالا همینجور که میبینین طبق تصویر این دوتا رو که داریم، پس 2 تا دونه دیگه بنفش باید اضافه کنیم. 2 تا دونه بنفش داخل نخ بالا میندازیم و با نخ پایین میبافیم. خونه سوم هم تشکیل شد. برای بافت خونه چهارم دوباره ببینین تا یه نخ پایینتون رو از مهره کناریش رد میکنین. اینجا هم دقیقا مثل خونه قبلیه، یعنی 2 تا دونه بنفش باید بردارین داخل نخ بالاتون بندازین، دومی نگه دارین و با سر دیگه نخ ببافین. اینجا هم چهارمین خونه تشکیل شد. برای بافت خونه پنجم هم دقیقا همین کار، یعنی دوباره نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره بنفش میندازیم. 1 2 و میبافیم. خونه پنجم هم همین روتین، نخ پایین از مهره کناریش رد میشه و با 2 تا دونه مهره بنفش بافته. اینم از خونه ششم. برای بافت خونه هفتم نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنین و همینجور که الان روی تصویر میبینین ما الان این 2 تا خونه رو داریم، درسته؟ پس الان باید یه بنفش و یه صورتی به ترتیب اضافه کنیم. یه بنفش و یه صورتی داخل نخ بالاتون به ترتیب میندازین و با نخ پایین میبافین. این شکلی. اینم از این خونه. برای خونه بعدی دیگه همش صورتیه، همجور که میبینین. الان این خونه و خونه آخری و فقط مهره صورتی باید اضافه کنیم. الان یعنی 2 تا دونه مهره صورتی برمیداریم و داخل نخ بالا میندازیم و میبافیم به این شکل. خونه آخر رو هم به همین منوال نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم و حالا چون میخوایم ردیف خونه آخر از ردیف رو ببافیم 2 تا دونه مهرمون رو به جای نخ بالا داخل نخ پایین میندازیم و با سر دیگه نخ میبافیم.
به این شکل این ردیف هم به اتمام رسید. برای شروع ردیف جدید همونجور که روی تصویر میبینیم همش صورتیه، پس 3 دونه مهره صورتی برمیداریم و داخل این نخ که به سمت بیرون از کار هست میندازیم. 1 2 3 و با سر دیگه نختون میبافیم. اولین خونه تشکیل شد. برای بافت خونه های بعد و همین خونه دیگه باید همون روتین همیشگیتون رو بریم، یعنی نخ پایین از مهره کناریش رد بشه و 2 تا دونه مهره داخل نخ بالا انداخته بشه و بافته بشه. الان همینجوری که روی تصویر میبینیم این 2 تا خونه رو که داریم، این 2 تا مهره رو که داریم همین شکلی که میبینیم، پس باید یه دونه صورتی و یه دونه بنفش به ترتیب اضافه کنیم. یه دونه صورتی و یه دونه بنفش و با سر دیگه نختون ببافین. میبینین این شکلی شد. حالا خونه بعد رو هم نخ پایینتون رو از مهره کناریش رد میکنین و الان ما این 2 تا رو داریم، این 2 تا مهره بنفشه رو، پس باید 2 تا دونه مهره بنفش دیگه اضافه کنیم که خونمون به یه خونه 4 تایی بنفش تبدیل شه، همینجور که میبینیم. خیلی خوب، همینجوری که الان میبینین روی تصویر این ردیف شامل 5 تا خونه بنفشه به ترتیب که الان یه دونش رو بافتیم. الان به ترتیب 4 تا دیگه خونه بنفش باید ببافین. یعنی چی؟ یعنی نخ پایینتون رو از مهره کناریش رد کنین و 2 تا دونه مهره بنفش بندازین داخل نخ بالا و این ردیفتون الان 2 تا بنفشش تشکیل شد. 5 تا که شد، بعد بهتون میگم چیکار کنین در ادامه. خیلی خوب، من 5مین خونه بنفش رو هم بافتم. 1 2 3 4 5. این ردیف هم 5 تا خونه بنفش داشت. الان برای بافت 2 تا خونه آخر همینجوری که روی تصویر میبینین، الان این خونه رو ببینین، این 2 تا مهرهش رو داریم، 2 تا مهره دیگه‌اش صورتی هن. پس بعد 2 تا دونه صورتی بندازیم داخل نخ بالا و ببافیم. خونه آخرم که میبینین هر 4 تا مهرش صورتیه، یعنی الان برای اتمام این ردیف باید 2 تا دونه مهره صورتی بردارین و داخل نخ پایین بندازین 1 2 و ببافین. به این شکل که میبینین ردیف 4م هم به اتمام رسید. من میرم دیگه نخم رو رد کنم و بعد میام که با هم دیگه ادامه کار رو بریم. خیلی خب بچه‌ها، من نخم رو رد کردم. الان میخوایم دوباره نخ جدید اضافه کنیم. ببینین الان اینجا رو میبینین 2 تا خونتون بنفشه، ولی اینجا ببینین یه دونه بنفشه، یه دونه نصفش بنفشه نصفش صورتی. نختون رو از این سمتی که این 2 تا هر دو بنفشن اضافه کنین. بهتون گفتم مهمه توی بافتای طرحدار، چون دارین با من میبافین مهمه که از کجا شروع کنین. با هم دیگه از یه جا شروع کنین. پس نختون رو میندازین داخل این مهره به سمت این 2 تا خونه بنفشا و حالا خونه اول همه مهرهاش بنفشه، همه مهرهاش صورتیه. پس 3 تا دونه مهره صورتی برمیداریم و داخل این نختون که به سمت بیرون کار هست 3 تا دونه مهره رو میندازیم. یک 2 و 3. سومی نگه میداریم. سر دیگه نخ رو به صورت مخالف وارد میکنیم، همسر و همین. خیلی خوب، برای خونه دوم دیگه میریم رو روتین همیشگیمون. نخ پایین از مهره کناریش رد میشه به این شکل. همینجوری که روی تصویر میبینین توی این خونه ما این 2 تا مهره صورتیش رو داریم. 2 تا دونه مهره دیگه‌اش صورتی و بنفشن. پس به ترتیب همینجوری که میبینین برای صورتی اضافه کنیم
و یه بنفش داخل نخ بالا و با نخ پایین ببافیم. برای بافت خونه سوم هم نخ پایینتون رو از مهره کناریش رد کنین. الان همینجور که میبینین توی خونه سوم این دوتا مهره بنفشش رو که ما داریم، کلا این خونه همش بنفشه، پس دوتا دونه مهره بنفش برمیداریم، داخل نخ بالا میندازیم و میبافیم. این ردیف هم 5 تا خونه ای داره که بنفشن که همشون مثل اینه، یعنی بعد 2 تا دونه نخ پایینتون رو از مهره کناریش رد کنین و 2 تا دونه مهره بنفش بندازین داخل نخ بالا و ببافین. نگاه کنین الان ما 2 تا دونه خونه بنفش داریم. من میرم ببافم 3 تا دیگه خونه بنفش رو و بیام بهتون بگم ادامه کار رو چی کار کنیم. من 1 2 3 4 5 تا خونه بنفشم رو بافتم. الان ادامه کار رو میریم، نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم. اینجا همجور که میبینیم این 2 تا مهرش رو داریم، 2 تا مهره دیگه این خونه صورتیه، پس 2 تا دونه صورتی برمیداریم با داخل نخ بالا میندازیم و میبافیم. خونه آخر رو هم همونجور که میبینید تمام مهره‌های صورتیه، پس 2 تا دونه مهره صورتی برمیداریم و داخل نخ پایین میندازیم و میبافیم. برای بافت ردیف بعدی خونه اولش که همه مهره‌هاش صورتیه، پس 3 تا دونه مهره صورتی برمیداریم داخل این نخ که به سمت بیرون کار هست میندازیم، سومی رو نگه میداریم و با سر دیگه نخ میبافیم به این شکل. خونه دوم رو نخ پایین رو از مهره کنارش رد میکنیم و همینجور که میبینی دوباره این خونه هم همه مهره‌های صورتیه، پس 2 تا دونه مهره صورتی برمیداریم داخل نخ بالا میندازیم و میبافیم به این شکل. خونه سوم هم نخ پایینتون رو از مهره کناریش رد کنین و ببینین الان ما این 2 تا مهرش رو داریم، این 2 تا مهرش صورتیه، پس 2 تا دونه مهره صورتی برمیداریم داخل نخ بالا میندازیم و میبافیم. الان این خونه چهارم رو همجور که به تصویر میبینیم این 2 تا مهرش رو که داریم میبینیم، پس باید یه دونه مهره صورتی و یه دونه مهره بنفش به ترتیب همجور که میبینیم یه صورتی و یه بنفش بندازیم داخل نخ بالا و با نخ پایین ببافیم به این شکل. خونه بعدی رو هم همینجوری که میبینین تمام مهره‌هاش بنفشه، پس باید 2 تا دونه مهره بنفش بندازیم داخل نخ بالا و ببافیم. به این شکل. این ردیف همینجور که میبینید 3 تا خونه بنفش داره، پس 2 تا دیگه خونه بنفشتون رو هم همین الان میبافین، یعنی داخل نخ بالاتون بعد 2 تا دونه مهره بنفش بندازیم و ببافین به این شکل. این دومی خونه بنفش، دوباره نخ پایینتون رو رد کنین از مهره کناریش و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره بنفش بندازین و میبافین به این شکل. سومین خونه بنفش هم تشکیل شد. الان برای بافت خونه بعدی همینجور که میبینید این 2 تا مهره‌اش رو که داریم، 2 تا مهره دیگه هم صورتی هن، پس باید 2 تا دونه
مهره صورتی داخل نخ بالامون بندازیم و ببافیم. خونه آخر رو هم همینجور که میبینین هر 4 تا مهرش صورتیه، پس 2 تا دونه مهره صورتی برمیداریم، داخل نخ پایین میندازیم و میبافیم این شکلی. حالا من نخم دیگه کوتاه شده، میرم ردش میکنم و میایم ادامه کار رو بریم. خیلی خوب، من نخم رو رد کردم. الان دوباره یه مقدار نخ جدید برداریم و از همین سمت ببینین الان اینجا 1 2 3 تا خونه سرخابی داریم یا همون صورتی. اینجا 2 تا، از این طرف که 2 تا دارین نختون رو اضافه کنیم. خونه اول همجور که میبینین همه مهرهاش صورتیه، پس 3 تا دونه مهره صورتی برمیداریم و داخل این نخمون که به سمت بیرون از کار هست میندازیم. 1 2 سومی رو نگه میداریم، سر دیگه نخ رو به صورت مخالف وارد میکنیم و میبافیم. به این شکل اولین خونه تشکیل شد. برای بافت خونه دوم نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم و همینجور که میبینین این خونه هم تمام مهرهاش صورتیه، پس 2 تا دونه مهره صورتی برمیداریم و داخل نخ بالا میندازیم به این شکل. خونه سوم رو هم نخ پایینتون رو از مهره کناریش رد میکنیم و همینجور که الان میبینیم این 2 تا رو که داریم، 2 تا دونه مهره دیگه این خونه به ترتیب صورتی و بنفشه، پس داخل نخ بالامون به ترتیب یه دونه صورتی و یه دونه بنفش میندازیم و میبافیم به این شکل. نخ پایین رو از مهره کناریتون رد میکنیم. خونه چهارم همینجور که میبینید تمام مهره هاش بنفشه، پس داخل نخ بالامون 2 تا دونه مهره بنفش میندازیم. 1 2 و با نخ پایین میبافیم به این شکل. خونه پنجم رو هم نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم. اینجا هم همینجور که میبینید تمام مهره ها بنفشه، برای همین باید 2 تا دونه مهره بنفش برداریم و داخل نخ بالا بندازیم و ببافیم به این شکل. برای بافت خونه بعدی نخ کناری و نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم. این 2 تا رو که داریم مشخصه، اون 2 مهره دیگه صورتیه، پس 2 تا دونه مهره صورتی برمیداریم، داخل نخ بالا میندازیم و میبافیم به این شکل. از اینجا به بعد تمام خونه ها صورتیه، پس شما نخ پایینتون رو از مهره کناریش رد کنین و با 2 تا دونه مهره صورتی ببافین. رسیدیم به خونه آخر. برای بافت خونه آخر ردیفمون باید 2 تا دونه مهره صورتیمون رو به جای نخ بالا بندازیم داخل نخ پایین تا نخ برگرده و بتونیم ردیف جدید رو شروع کنیم به این شکل.
الان همینجوری که میبینین ما قلب وسطمون که بنفش باشه رو تشکیل دادیم. میبینین و بهتون گفتم که اول ما یه حالت مستطیل طور 9 خونه در 7 خونه قراره ببافیم و بعد اون گوشه های قلب طورش رو اضافه کنیم. الان اون مستطیل طور 9 در 7 رو که داریم میبینین اینجاست. اگه میخواین که قلبتون یه رنگ باشه که این بنفشا رو همون رنگی که دلتون میخواد صورتی یا حالا همون رنگی که انتخاب کردین واسه قلبتون ببافین. و حالا اینجا ما میخوایم بریم سراغ اون گوشه هایی که گفتیم. حالا گوشه اینوریه رو میبافیم بعد میریم گوشه اینوریه. برای این کار من الان نخم خیلی بلنده بخوام رد کنم. خب میخوام ردیف بعدی رو از این خونه شروع کنم. یعنی نخم، یعنی 2 سر نخم بیاد داخل این مهر سومی. نگاه کنیم 1 2 3. میخوام 2 سر نخم بیاد از این خونه رد شه. این نخ رو، نخی که به سمت داخل کار هست رو به این صورت رد کنیم و این نخی که به سمت بیرون کار هست رو هم رد کنیم تا برسه به این مهره مورد نظر. من اول از این نخی که به سمت داخل کار هست شروع میکنم. بعد از این مهره، این مهره، این مهره و همین مهره مذکور رد کنم. 1 2 3 و 4. این سر نخمون رسید به اون مهره‌ای که میخوایم. حالا اون نخی که به سمت بیرون کار هست رو به این ترتیب از این مهره، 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 از این مهره و از این مهره. این یکم طولانیه ولی خب اوکی. 1 2. شما اگه نختون اینجا کوتاه شده بلافاصله یه نخ جدید نختون رو رد کنین و نخ جدیدتون رو بندازین داخل این مهر سومیه. ببینین حواست اینجا دیگه فرقی نداره دیگه، داخل این مهر سومیه. اینجا ببینین اینجا 1 2 3 تا خونه صورتی هست. اینجا 1 2. خب اینجا که 3 تا خونه صورتی هست روی 1 2 3 سومین مهره از بالا اضافه کنین. من هم خیلی بلند بود و حالا شما ممکنه این شکلی باشید، ولی اگه نختون کوتاه شده بود رد کنین و بندازین داخل همین مهره‌ای که نشونتون میدم و حالا منم برسم تا بهتون بگم ادامه کار رو چجوری ببافیم. خیلی خوب، بالاخره رسیدیم به مهره مذکور به این شکل. الان اینجایی. بچه‌ها ببینین این 2 تا خونه رو که هیچی. ما الان میخوایم به این سمت ردیف جدیدمون رو شروع کنیم. اینجا بهتون بگم که تمام دیگه مهرامون رو دیگه اصلا کلا بنفش رو میذاریم کنار. دیگه از این به بعد فقط و فقط با صورتی ببافیم. کارمون با بنفش به اتمام رسیم. الان برای شروع این ردیف 3 تا دونه مهره برمیداریم و داخل این سر نخ که به سمت این 2 تا خونه سرخابی هست میندازیم. 1 2 و 3 و میبافیم. خونه بعدی رو هم نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم. 2 تا دونه مهره برمیداریم داخل نخ بالا میندازیم و میبافیم. همین روند رو ادامه بدین تا آخرین خونه که جمعاً این ردیف بشه 7 تا خونه. ببافین و بیاین که با هم دیگه ادامه کار رو بدیم. خیلی خوب، رسیدیم به آخرین خونه از این ردیف، خونه 7. نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم و داخل نخ پایین 2 تا دونه مهره میندازیم. 1 2
و میبافیم به این شکل. من نخم اینجا کوتاه شده بچه ها، میرم رد میکنم، میام تا با هم دیگه ادامه کار رو بریم. خیلی خب، من نخم رو رد کردم. الان یه مقدار نخ برداشتم و داخل این مهره انداختم. ببینید این بر خالیه، اینجا نه، اینجا این سمت نختون رو بندازین و حالا این ردیف رو تا اینجا دوباره یه 7 تا خونه ببافین. الان واسه شروع 3 تا دونه مهره بعد بردارین و داخل این نختون بندازین. 1 2 و 3 و با سر دیگه نخ همسر میکنیم چون نخمون جدیده و میبافیم. اولین خونه تشکیل شد. برای بافت خونه دوم هم همون روتین همیشگیمون، نخ پایین داخل مهره کناریش و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره میندازیم و همسر و میبافیم به این شکل. خونه دومم به این شکل. خونه‌های بعدی رو هم به همین منوال ببافین تا این خونه. این ردیف هم یه ردیف 7 تاییه. 7 خونه ببافیم و بیاین که با هم دیگه ردیف بعدی رو شروع کنیم. خیلی خب، رسیدیم به خونه آخر. نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم به این شکل و چون میخوایم بیایم بالا و ردیف بعدی رو ببافیم، به جای نخ بالا 2 تا مهرمون رو داخل نخ پایین میندازیم و با نخ بالا میبافیم به این شکل. این ردیف هم یه ردیف 1 2 3 4 5 6 7 تا خونه ایه. برای بافت ردیف بعدی داخل این نخ که به سمت بیرون هست 3 تا دونه مهره میندازیم. 1 2 و 3 و میبافیم. خونه دوم رو هم نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم و 2 تا دونه مهره داخل نخ بالا میندازیم. 1 2 و میبافیم به این شکل. این ردیف رو 6 تا خونه ببافین و بیاین که بهتون بگم در ادامه چیکار کنین. رسیدیم به خونه ششم یا همون خونه آخر از این ردیف. نخ پایین رو از مهره کنارش رد میکنیم و چون میخوایم برگردیم به سمت بالا و ردیف جدید رو ببافیم 2 تا مهرمون رو برمیداریم و داخل نخ پایین میندازیم و با سر دیگه یه نخ میبافیم. این ردیف یه ردیف 1 2 3 4 5 6 تایی بود. برای بافت ردیف آخر از این هلال این سمت باید بیاین این 2 سر نختون رو برسونین به این مهره. یعنی الان بهتون میگم چیکار کنین. 1 2 3 و 4. از این مهره 1 2 3 و 4. الان 2 سر نختون از مهره که دلمون میخواست رد شده. حالا برای شروع ردیف جدید داخل این نخ که به سمت تقریبا میشه بیرون کار 3 تا دونه مهره برمیداریم و داخلش میندازیم.
1 2 و 3. سومی رو نگه می‌دارین و با سر دیگه نخ میبافین به این شکل. خونه بعدی رو هم باید نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنین و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره بندازین و ببافین. خونه بعدی رو هم همین منوال نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنین و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره میندازین و میبافین. میرسیم به خونه 4م از این ردیف و خونه آخر. چون خونه آخر نخ پایین رو باید از مهره کناریش رد کنین و داخل نخ پایین 2 تا دونه مهره بندازین و ببافین. خیلی خوب، این شکلی هلال این سمت تشکیل شد. الان برین نختون رو رد کنین تا با هم دیگه هلال این ور رو ببافین.